درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تو یو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها در جلسه در قسمت نهم از فصل هفتم دوره مقدماتیمون هستیم. در این بخش از فصل خودمون هستیم، در قسمت نهمش، و این جلسه قراره که موضوع تجزیه و تحلیل حسابداری خزانه رو با هم دیگه داشته باشیم. در واقع جلسه امروز یه جمع‌بندی از جلسات گذشته که با هم دیگه مثال حل کردیم و اسناد رو در سیستم سپیدار هم ثبت کردیم، نمونه اسناد رو با هم دیگه دیدیم، رویدادها رو با هم دیگه دیدیم. یه جلسه هم به اسم تجزیه و تحلیل براتون آوردم. این جلسه جمع‌بندی جلسات گذشته است. قراره تو این جلسه چیکار کنیم؟ در واقع ما تا اینجا با حساب معینه‌های جدیدی آشنا شدیم. موجودی بانک، موجودی صندوق، اون حساب معینه مرتبط با وضعیت‌های مختلف چک، تنخواه. اینا خب یه سری حساب معینه‌های جدید بودن که ما باشون کار کردیم. من شاید نحوه ثبتش رو بهتون توضیح دادم، ماهیت‌هاش رو بهتون به صورت کلامی گفتم، ولی خب به نظرم بهتر دونستم که باز یه قسمتی هم به عنوان جمع‌بندی براتون بیارم که یه جدولی آماده کنم از حساب معینه که تا الان داشتیم، ویژگی‌هاش رو به صورت ساختاری هم ببینیم، در سطح کدینگ حسابداری، گروه حساباشون رو ببینیم، حسابای کلشون رو ببینیم، ماهیتاشون رو ببینیم، و تا بتونید در واقع تو ذهنتون این جمع‌بندیه رو هم داشته باشید. در تجزیه و تحلیل حسابداری خزانه یه جدولی آماده کردم به این شکل براتون. قراره که تمامی حساب معین‌ها رو در این موارد با هم دیگه بررسی کنیم. در قسمت‌های گذشته ما اون قسمتی که مرتبط با بانک بود با یه حساب معینی کار کردیم، اینجا که دارم موسم رو تکون میدم، به اسم موجودی بانک ریالی. حالا اینجا به اختصار موجودی بانک نوشته شده. این موجودی بانک ریالی که ما سندش رو ثبت می‌کردیم، به عنوان تفصیل همیشه می‌اومدیم خود حساب بانکیش رو انتخاب می‌کردیم، ولی از نظر کدینگ حسابداری هم بخوایم بهش نگاه بکنیم، حساب کلش میشه موجودی و نقد و بانک و گروه حسابش میشه دارایی جاری ما. قاعدتا خب میدونید دارایی‌های جاری همون دارایی‌هایی بودن که قابلیت نقشه‌بندی زیر یه سال داشتن، زیر این گروه حساب میسازیمش. ماهیت این حساب معین هم بدهکاره، یعنی اگه افزایش پیدا کنه ما ثبت بدهکار میزنیم، اگه کاهش پیدا کنه بستانکارش میکنیم. حساب معین بعدی حساب معین صندوقه. حساب معین صندوق هم باز تو گروه حساب دارایی‌های جاریه، حساب کل موجودی نقد و بانک، حساب معین خودش میشه موجودی صندوق یا صندوق ریالی. تفصیلیش هم باز خود صندوق انتخاب میکنیم، چون میتونیم توی مؤسسه صندوق‌های مختلفی داشته باشیم. همونطور که تو مثالش هم دیدین ما یه صندوق مثلا دفتر مرکزی داشتیم، یه صندوق فروشگاه داشتیم، میتونیم به تعداد دلخواه صندوق‌های خودمون رو اضافه بکنیم. ماهیت حساب صندوق هم بدهکاره، مثل بانک که با افزایش بدهکار میشه، با کاهش بستانکار ثبت حسابداریش میخوره. صندوق هم به همین شکل ثبت میشه. حساب معین بعدی حساب تنخواهه. حساب تنخواه هم مثل حساب بانک و صندوق باز تو گروه حساب دارایی‌های جاریه، تو حساب کل موجودی نقد و بانکه، و خود حساب معینش اسمش موجودی تنخواه یا تنخواهدار یا تنخواه گردان میتونیم تعریفش کنیم. تفصیلی هم که بابت ثبت سند ازش استفاده میکنیم، اگر شخصی تفصیلیشه اون شخص رو میایم، یعنی اون یه شخصی مسئول اون حسابه. اگه چند تا تنخواه داریم میتونیم از تفصیل به عنوان تفکیک کننده حساب تنخواهمون استفاده کنیم. ماهیتش هم باز مثل صندوق و بانک و اینا همشون بدهکار. کلا چون گروه حسابش دارایی‌های جاریه، خب کلا هر چیزی که زیر گروه این حساب باشه ماهیتش بدهکار میشه. حساب معین بعدی حساب کارتخانه. حساب کارتخانه هم باز مثل حساب موجودی بانک، موجودی صندوق یا تنخواه زیر مجموعه همون دارایی‌های جاری، موجودی نقد و بانک، ماهیتش هم بدهکاره. بچه ها ما در رابطه با کارتخوان مثال نداشتیم. من سعی میکنم باز تو جلسات آینده براتون در مورد کارتخوان هم مثال حل بکنم که یه تجربه و شناختی از کارتخوان هم پیدا بکنین. چیز خاصی نداره، مثل همون حسابهای بانکیه، فقط یه وقتی ما دریافت از تنخواه انجام میدیم پول اول میره تو موجودی تنخواه، یعنی حسابای دریافتنی مثلا بستانکار میشه، موجودی تنخواهمون بدهکار میشه. زمانی هم که اون پذیرنده بخواد با ما تصفیه انجام بده
و پول رو واریز بکنیم، موجودی کارتخانمون بستانکار میشه، موجودی بانکمون بدهکار میشه. همین دو تا ثبت دو چیز خاص و پیچیده‌ای نداره، ولی مثال در موردش من اضافه میکنم که داشته باشیم. حساب معین بعدی دریافت چکه. دریافت چک هم باز تو دارایی‌های جاری حساب کلش متفاوته. حساب‌ها و اسناد دریافتنی میشه. حساب معینش هم چک‌های نزد صندوقه. این برای همون شرایطیه که ما چک رو از یه شخصی میگیریم و تو صندوقمون نگهداری میکنیم. تفصیلی چک‌های نزد صندوق و اون طرف حسابی که ازش چک رو دریافت کردیم میزنیم، ماهیتش هم که قاعدتاً بدهکاره. حساب بعدی زمانیه که ما چکی که نزد صندوق بوده رو میریم واگذار میکنیم به بانک، سندش هم ثبت میکنیم. باز تو دارایی‌های جاری حساب‌ها و اسناد دریافتنی چک‌های در جریان وصول به تفصیل همون شخصی که تو چک‌های نزد صندوق استفاده کردیم، همون شخص رو دوباره میایم تو چک‌های در جریان وصول استفاده می‌کنیم. ماهیت این حساب هم بدهکاره. باز حساب بعدی اینجا ما واخواسته چک رو داریم که زمانیه که ما چک رو میبریم بانک، وصول نمیشه، موجودی نداره حساب اون شخصی که به ما چک رو داده، چک برگشت میخوره به خودمون و به جای اینکه دوباره ببریمش نزد صندوق، از یه حساب دیگه به اسم اسناد واخواست شده استفاده میکنیم که باز اینجا تو حساب کل حساب‌ها و اسناد دریافتنیه. تفصیلیش هم دوباره همون طرف حسابو میزنیم، ماهیتش هم بدهکاره. همین من لیستی از حساب‌های معین حسابداری خزانه رو براتون اینجا آماده کردم. گفتم از نظر گروه کل معین هم یه اطلاعاتی داشته باشین. یه نکته خیلی جالبم بهتون بگم، تو جلسات گذشته من فراموش کردم اینو بگم. بچه‌ها اگه رفتین تو گوگل حساب تو یوبو که سرچ بکنین، میتونید وارد سایت بشین، بیاین توی بخش دوره‌های آموزشی. در واقع میخوام همون مسیر دوره مقدماتی رو بهتون بگم. از اینجا بیاین پایین. ما فصل گذشته اینجا در واقع کدینگا رو داشتیم، کدینگ خدماتی رو داشتیم، کدینگ بازرگانی رو داشتیم، کدینگ تولیدی و کدینگ پیمانکاری. بریم من 4 تا صفحه براتون باز کردم که همین 4 تا قسمت مرتبط با کدینگاه. اینجا بهتون کامل کدینگا، ماهیت‌ها و تجزیه و تحلیل توضیح دادم. یه چیزی که یادم رفت بهتون بگم اینه که اگه پایین‌تر بیاین اینجا میبینید یه مشاهده داره. این مشاهده رو که بزنین میبرتتون به یه صفحه‌ای، یه حالت اکسل ماننده تو محیط گوگل شیت. یه همچین چیزی براتون درست کردیم. ببینید مثلا اگه بیاین توی کدینگ شرکت خدماتی، اینجا نمونه کدینگ خدماتی رو براتون میاره. اگه بیاین توی تولیدی یا بازرگانی، نمونه کدینگ تولیدی یا بازرگانی رو میاره. بعد همچین صفحه‌ای باز میشه. این پایینم البته میتونید عوض کنید. ببینید این پایینم اینجا من دارم و اینجا یه لیستی از یه نمونه کدینگی براتون گذاشتم در محیط گوگل شیت که احتمال خیلی زیاد خیلی به دردتون میخوره. مثلا همین الان این حساب معینایی که براتون مثال زدم تو دارایی‌های جاری اگه بریم، ببینید اینجا موجودی نقد و بانک رو داریم، صندوق ریالی، تنخواه ریالی، بانک ریالی، کارتخوان ریالی. یا مثلا بیایم پایین‌تر حساب و اسناد دریافتنی، اینجا ببینید اون وضعیت‌های چک، مثل چک‌های در نزد صندوق، چک در جریان وصول، چک واخواست شده، اینجا همشون هست. و من الان ببینید مثلا صرفا این فصلی که ما در حال اتمامش هستیم با همین چند تا حساب معین کار داره و کدینگ رو ببینید چقدر گسترده است. ما چقدر حساب معین مختلف و چقدر مثال‌های گوناگون میتونیم داشته باشیم. البته که تو خود جلسات مرتبط با کدینگ گفتم اینه کدینگ نمونه است، صرفا همه یه شرکت‌ها نباید از همه این حساب‌ها استفاده بکنن، ولی خب یه کدینگ نمونه‌ای تقریبا کاملیه که سعی کرده همه یه حساب‌ها رو داخل خودش داشته باشه تا به درد همه بخوره، ولی شما میتونید اون چیزایی که خواستید رو بسازید. جالبه، اینم خواستید یه سر بزنید. اینجا ما نمونه کدینگ‌های شرکت‌های مختلف گذاشتم. من تو گوگل که داشتم میگشتم خیلی‌ها درخواسته یه همچین چیزی رو داشتم، ولی واقعا هیچ سورس کاملی نبود که بیاد به صورت کامل یا حداقل به صورت رایگان، بعضی کدینگ‌ها پولی بودن، به صورت رایگان کدینگ‌ها رو بتونه ارائه بده. ولی اینجا من براتون 4 مدل کدینگ، پیمانکاری، تولیدی، بازرگانی، خدماتی رو قرار دادم. رایگان هم هست، میتونید اینترنتی و آنلاین بیاد نگاه کنید، حتی میتونید کپی پیست هم بکنید برای خودتون استفاده هم بکنید ازشون دیگه.
خب همین جلسه امروزمون هم به اتمام رسید. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. اگه ویدیوهای جدید حساب تویی بود دوست دارید که تماشا بکنید، میتونید ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. اولین جایی که ویدیوها منتشر میشه کانال یوتیوب، بعدش کاملش داخل وبسایت هم اضافه میشه. اینستاگرام و گروه یا کانال تلگرام هم داریم، ولی جنبه اطلاع رسانی داره، میتونید اونجا هم عضو بشید، از ویدیوهای جدید، اخبار جدید حساب تیوب با خبر بشید. در قسمت بعد قبلی ما نمونه اسناد تنخواه رو داشتیم. در این قسمت هم که تجزیه و تحلیل رو با هم دیگه رفتیم. در قسمت بعدی قراره که به پرسش و پاسخ خزانه بپردازیم. من براتون یه سری سوالات متداول پرتکرار پیرامون حسابداری خزانه رو جمع آوری کردم، چیزایی که حالا تو این مدت دانشجوها و هنرجوها از خود من میپرسیدن یا به هر حال در سطح اینترنت موجود بود. به تمامی سوالا پاسخ دادم و تو ویدیوی بعدی میتونید به این پرسش و پاسخ ها بپردازید. شما رو تا ویدیوی بعدی به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.